گداریا رادیوی ریاتزش مسکوی دکن. سلاف و دمو بخیر گدارین دلال. رادیوی ریاتزه اند کارن ببین تور اینترنتی بوی ناونیشانی. مالپرا ریاتزه نقطه کم. ایروشمی شانس دی چلیه. گداریا دنگو بحثن هفتیه که بکن. رفش دوی یا باکوری کردستانی. جزیره شرکی دجوار قومه بگوری نوچین آژانس فرات نیوسی نوچه شرناق جزیره برخدانو گلی کرد یا لنبری تانک و توپین دولت ترک روژا 35 دایه اجدنا پیر شف و وروا بیناو بر توپین دولت ترک التاقین الجودی و نوری دبارن البر توپ بارانی بدهان خانیان زرار دیتن و الگلک مال و کرگان شوات درکت جبر دجواریا یریشان در فتن و مراندنا شواتی نینه لشکر و پولیسین ترک بچکین گران گلین التاخان دبارینن هزین یپسیجی برسی دان وان یریشان. سیزده چلی کسین کل جزیره دبن یریشن ارتش ترکیه دهاتن قتل کرن هزاخی ببجداری هزاران ولاتیان و جنیازن 6 کسان هاتن دفن کرن. نوچه سلوپی شرناخی جنیازی 8 کسین که دمن جداش شالی هزین دولتی و سلوپی هاتن قتل کرن بی آگویا مالبتا شالی رایداری دولتی و باویک و شرطی هاتن دفن کرن. پس مام و مالبتن کشتیان دست نشان کرن که دولت پلوست خواه لنبر جنیازان دجمناتیا خواه لنبر گلی کرد ده نشان دان او دانه کفشی گلی کرد دیوان کرنه من جبیر ناکه و اوی هلبت حسابی وان کرنه خواه بدن. النوچه سوری یا آمده شر و پیوچون دجوار بونه و باویه که بهست دنگی تقین و چکان نوچه تی بیستن. النوچه سوری یا آمده میونیوه که قدغای درکتنا دروهاتیه بریار کرن و اپراسیونا هزین ترکیه بورا کرن خندق و باریکادان ددومه. ریوبر DBP قصری چنگیز اردم که 12 چلی ایواری لنوچه قصری یا مردین بتولی 3 کسان و هاتبو قتل کرن و تمنده می دو برای آیدن اردمی که سال 2000 دنها دا شالی پولیس وال آمده هاتبو قتل کرن گند رسینی یا ستوری هات دفن کرن دما دفن کرن جنیازی اردمش آلی مالبت و اندومم DBP و HDP اندومن دویکن آشیتی هفشاردارن DBP و بهزاران ولاتی آمده بون چنگیز اردم کلکا برای خو آیدن اردم هات دفن کرن. 12 جوانن کل ارتمیتان وانی هاتن کشتن جنیازی ددیان جوان وانی جنیازی ظلمکی جی چولمیرگی علی دهان هزاران کسی و هات دفن کرن. پلیس چولمیرگی یریشی جنیازی کر گلک ولاتی بریندار بون. هفتیو بوری دهان جنیازین کشتینش علی حکومت ترکیه و دورین باکوری کردستانی باشقه دا بجداربون دهان هزاران کسان و برب گورستان و هاتن وری کرن و تسمیلی آخی کرن. ریخستنک پاراستنا مافی مروان راگیاند جلوجا 16 تباخا پاروا حتی نه دنجام یریشن سربازی ین ترکیه سرباجارین باکوری کردستانی دا هریکیم ست هفته سیویل د شر آلوزیون باکوری کردستانی دا هاتنه کشتن که ناوان دا 35 زاروک 29 جن و 24 کسین بتمن هنه سازی دست نشان کرد کسین جیان خوش دست دانه دنجام یریشن ین ارتش ترکیه نوچین جزیر سلوپی و سور یا آمدی هاتن کشتن که قدغه هاتن و چوینی حتی ناجی بردوامه. اندام پارلمانتوی اروپای و راپورتر ترکیه کاتی پیری سررفش باکوری کردستانی راگیان که اوانوش بر آلوزی و شرکل ترکیه نوبر هزین ترک و پککی دهی دلگرانن چمکی هری زیده سیویل جوی شهری زیانی دبینن. اوی هروا دیار کرد که پرزگری که کرد بشر نای جاره سر کرن جبرویجی دوی شر ورسکداندن و هر دو آلی دست به دیالوگی بکن. وی اندام پارلمانتوی اروپای بانگل ترکیه کرد که قدغای درکتنا درو و شر بده سکداندن چمکی شر و آلوزی بوی سدم وی که کرد ایدی باوری خواب دولت ترک ناینن و هیویا وان بچاره سری نمایه. راپورتر ترکیه دیار کرد که وی خواستی سردن نوچه سوری یا آمده بکه لحکمت ترکیه ری ندایی. روژا سیشم دانسبه لباجار استانبولی میدان سلطان احمدی دا تقینک چبوک کته دا 10 کس هاتن کشتن 15 کسین دنجی بریندار بون. پشتی تقین راست سرکومر ترکیه رجب طیب اردوغان دخیانی دا اردوغان دست نشان کرد. الگور آگاهین پیشین کسی که اویریش انجام دای یریشوانکی خاکش سوریه اوجده کشتیان نیوان آلمانن. کوری پسپوری سیاستی تقین استانبولی در بیک مزن توریزمی او آبوریا ترکیه خست.
سرکوزیر آلمانی آنگلا مرکل درباره بیاری دا گوت ام دخمه که مزن دانه کد نو قربانیان دا همولاتین آلمان جهنه. جبر تقین استانبولی وزارت درباره آلمانی هشیاریکش بو همولاتین خو بلاف کریه او داخواست همولاتین آلمان تکرن که خو دوری جه کومن مروون استانبولی بگرن. گور زانیارین که برپرسیارین کمیت ترکیه اشکره کرنه نوی خاکوشیری که تقیین میدان سلطان احمد پیکانی نبیل فضلیه که اندامی دایشی بیه او دمه که خواگیانده ترکیه او روژ پینج چلیجی چوی باجار استانبولی چکانی نولهی ترکیه رادگینن ابونبه که فضلی تقیین روژ سشمی القاده سلطان احمد دا کارانیه جمن جوره وی بونبه که خاکوشکل استاسیون ترینی یال باجار انقریه او دان زانین یک چکانی بونبهش کسین خاکوش هر دو تقینان را دابین کریه. هفسروکی کچکی جمیل بایق دیار کرد که تقین اوی داوی یا استانبولی جالی میتوا و بدست دایشی هاتیه کرن. هفسروکی کچکی جمیل بایق گوتره که دا کد روزنامه‌ین özgür پولیتیکا و آزادی ولات دهاتیه بلاف کرن سر تقین روز 12 می یال میدان سلطان احمد یا استانبولی گوتیه اف تقین جالی گلادوی کشکی و قستاوی اردوگان هاتیه پلان کرن و جالی باسکنی میتی یند نو دایشی داجی هاتیه انجام دان. جمیل بایق جبو اثبات کرن اوی گوتن خوشی واگودیه. گلادوی کشکش بو روچکی حکمت AKP سپی بکه وجبو کو اوروپا و امریکا پیرا هفکاری بکن پلانه که وی آوایی خستیه دوری سایا وی کمکجی هم دخوازه ایمی جاخو سرراز بکه همشی دخوازه دختمیا خویا دشیر الهمبری تفگر آزادیا کرده بشگریا وان بالاتان ور بگره. هفسروکی کچکی هروا آنیه زمان که سروکی میتی حکان فیدان بریان هاجی گوته بو از دکارمش آلی سوریه دا چند موشکان بو بجم ترکی و هجتا کتنا سوریه چه بکم افجی نشان داده که چقاس باندورو میتی سردایی شهیه. الامده 5 اندامین پولیسی هاتن کشتن تورین راگیاندن ترکی روژا پیشمی اشکره کرن کل آمده اتومبیلک بمبکری تقیه و انجام دا 5 اندامین پولیسی هاتن کشتن. گوری راپورتون که بانی 22 کس انجام تقین نوجه سینار هاتن بریندار کرن. هیشوی گوتنیه که زیانک بزن گیشتی آوین در دوری هیانواجی تو کسی افتقین نگرتیه سرخواه. د چرچوبه لی پرسینش آلی سردوزگریا کمری یا کوچالی واتی مشاندن 21 اکادمیسیانین امضای خودانین بنیا بلاوکو امی نبن شریک وی سوجی بسوجداریا پروپاگاندا ریخستنی کرنی هاتن گرتن. بلاوکو کاش بو آشتی اکادمیسیانان وشاندن الترکیه و جوالاتین جدا زیدتری 2000 اکادمیسیان و هاتیه امضا کرن. هروا لکوچالی سر 21 اکادمیسیانین بسبب که پشگریا بریخستنا تروری را دکن سردوزگریا کمری و کوچالی لی پرسیندوه دست بکرن اجمار گرتیان روبرو زیده دبه. اکادمیسیان چه ماتینه گرتن و چه ببو سبب؟ جبر رفش شر و پیفچونن لباکوری کردستانی و قدغه درکتنا دروا اکادمیسیان و ماموستاین زنینگیان ترکیه و باکوری کردستانی دست به کمپانیه که کرن. و سبب اکادمیسیان استانبولی جوینه که چپامنیل دارخستن و مبستا چلاکی خوش رای گیشتی را اشکره کرن. دنو اکادمیسیانین که امضا دانه بدهان کسین لزنینگین اوروپا و امریکای کارد کنجیانه که هجمار کسین امضا دانه گیشتی زیدتری 2000 کسان. اکادمیسیان دی روژین پیش دا چرچوه همان مجاری دا هفدیتنان لگل دردورین سیاسی و جواکی پیکتینن. رجب طیب اردوگان اکادمیسیانین تبل کمپانی بونه رخنه کربو و وها گوته بو. هی رفشنبیرین تاری هون رفشنبیر نینن. دسته فرمانداری گیشتی یا هیز سربازی روسیه روژا دشمی راگیاند 105 باجاروکین سوریه دمومین قانونی دا پشتوانی بالافری روسی هاتن رزگار کرن. سروکی ریوبریا گیشتی یا پروسیان سرگی روتسکی دخیانیکی دا کانال ارتیرا بلاف کریه راگیاند. دنیوه که قانون یکم بوری دا 134 باجاروک و گندن سوریه دست تروریستان رزگار کرن. هر وها سالانو داجی 19 باجاروک دن هاتن رزگار کرن. دخیانی دا هاته کفش کرن. که سرکفتنی هری بلند پارزگین حلب لازقی همس و رقای هاتن انجام داد. هفتیا بوری بردف که وزارت کارین دروا یا امریکای جون کربی درباری پیوندین دنابر یکیناین پاراستنا گل و پارتی کارکرین کردستانی دا گود ناسناماین شروانین یپگل جمنینه لی هری بباندور اول دجی دایشی شردکن. بردف که وزارت کارین دروا یا امریکای جون کربی سرپرسی روزنامه‌وانان گلو دناورافین یپگه دا گریلاین پکه هنه یا نا و برسیوان. ناسنامه تویا شروان یپگی جمنینه لیهری باندور افیز کردی دجی دایشی شردکه حتی جمعتیجی امی آلیکاریوان بکن اویک نتشتکی نویه.
وزارت بروانی آمریکا پنتاگون اشکره کرد که بالافرین شیر ین هف پیمان نو باجاری موسول اوه که دایشی دانه که او اوهی و خزینش آلی دایشی و دهات کارانین او توایا پره او ماشی چکدارین دایشی شوتاندنه وی رایدری پنتاگونی دازانین که او یریش بشف هاتیه کرن دا که کمترین زیان السیویلان بکوه الگوری آگاهین وی رایدری امریکی دوی یریشی دا 7 کس هاتنه کشتن او اوهیشی به تمامی هاتیه ویران کرن چمکی 2 بومبین 1 تونی اوهی هاتنه داین الگور آگاهیان باجارکی قبیسین یا سر حلبی و کپرانیا خلقی و کردن چکدارین دایشی دست گرتنا خورتن کرد کرنه اود انجامو وی یکی داشی گلک مالبتن کرد نچار بونه کش ناف قبیسین درکبن چکدارین دایشی الوی باجارکی کرانینا تلویزیون و تلفون موبیلیجی خدقه کرنه داویا سال 2014 دا چکدارین دایشی کاری بون شروانین ارتش آزادش قبیسین درخینن و جوه دمی و حتی نه اف باجارک بون کنترل دایشی دایه فرمانداری یپگی یا افرینی دیار کرد که جگدارین احرار الشام و جبهت النصره 11 چلی چکین گران و توپان یریشی چپرین هزین وان کرنه لی برسی و پیویست هاتیه داین و گلک چته هاتنه کشتن دنجام وی یریشی دا هجمارک چته با یک مریکتن دست هزین یپگی هجمارک کشتی و بریدارین چته نه هاتیه زلال کرن هزین ارتش سوریه پشت شرکی دجوار باجاری سلما یا نوند هریما چای کردان که پرانیا خلقی و کردن خسته بن کنترل خواه الگور آگاهیان ارتش سوریه دوان چند روزن داویدا اپراسیون خواه بگتنا باجاری سلما یا چای کردان دجوارتر کرد او در دور او باجارو کی بتوندی دور پیچ کرد باجاری سلما و هریما چای کردان گریدای پرزگاه لازقی سوریه و یک جمزنترین ین استراتژیک ین چکدارین دجبری سوریه بو و نوند کتیبه همزه یا کردی بو پرزگاه هسکی یا رجوع کردستانی تقینک چه بو و انجام ده 2 کسان جیان خوش دست دان و 10 کسان دن جبرین دار بون الگور آگاهیان سی شمی دانشجوی گندی داودی الباشوری پرزگاه هسکی یا رجوع کردستانی بمبه که بدایی یا دایشی تقیایه دنجام تقینی ده 2000 کن جیان خوش دست دان و 18 کسان دن جبرین دار بون گندی داودی قاسی 10 کیلومتران دوری باشوری رجوع باجار هسکی یه رجوع کردستانیه یکی نوین پرستنا گل اشکره کرد که چکدارین النصره باسکی القاعده السوریه و اهرا الشام هزین نوش ترکیه در بازی سوریه دکن و دجیوان ددن شر کرن یپگی راگیاند که چکدارین النصره و اهرار الشام دروش بریوی یریشی چپرین شروان یپگی ین الگندی با شرمی دورا شیره و یا افرینی کرن لی یریشوان جالی شروانان و هاتشکناندن یپگیر و دازانین که یریشن النصره و اهرار الشام سرتاخ الشیخ مقصود یا باجار حلبی که تاخ کردانه ددومن فروکین شیر یه هزین هف پیمان چند بگین سرکی ین دایشی باجار موسولی بومبه بران کرد و دایشی 5 پرین موسولی شاتون چوینی را گرد چفکانیکش پولیسانی نو را گیاند لجبر بومبه بران کی زدل و سرهف سیویک ریوبر و چکدارین دایشی موسولی هاتن کشتن و 21 کس جوان بریندار بونه پیشواچونه هزین سوریه دموکراتیک که به بجداربونه یپگل هم بردایشی دیسا دست اپراسیونن کریه پیشواده چه هزین که بنده و تشرینه و در دور وی کنترل کرن گلک دربین گران دایشی خستن و همو یریشن اندامی دایشی والا در خستن چفکانین هریمی ارادگینن که هزین کرد برب منبیجی و پیشواده چن باجارو که منبیجی دکوه باشوری جرابلوسی جبو دایشی کریا رقا حلب و اپراسیونن با کری حلب وکه ناوند تیب کارانین خودی گرنگیه که استراتژی هات زانین که یکتیا نشتیمانی یا کردستانی پروژه یک جبو پروکرنو دستلاتی آمده کریه تی گوتن که یه که دوی پروژه دا گوتیه نابه ایدی کرسین سرکاتی کردستانی و سرکاتی حکمتی پهورو دستی پدکی دابن الگوری آگاهیان یه که پروژه یک آمده کریه و ده به پدکی را لسروی پروژه هفدیدن بکه رایدره که پای بلند یه که دازانین که پروژه سی پیشنیاران پیکاتیه هر پارتی یان لیسته که در بجارتنان دا ببه یکمین کرسی سرکاتی کردستانی ببه پاراوی پارتی و لیسته که در بجارتنان دا ببه دیامیجی ببه خودی کرسی سرکاتی حکومتی و پارتی یان لیسته که ببه سیامیجی بلا کرسی سرکاتی پارلمنتوی بستینه اندومی سرکاتی پدکه دلشاد شهاب سه پروژه یه که گوت الگوری وی اف پروکرنه که باشنینه چمکی بویه که بگوری وی دواری دموکراسی دا دگله که پاش دا بچن هر وها دازانین اگر اف پروژه وره قبول کرن دیشونو دستوری بگره و دستوری بمپی بکه
اوی هرو گوت ام نخوزن مینا عراقی بن وی رایداری پده که آنی زمان که هلبت او توایاوی پروژه رد ناکن لیدبه که مروف پیشنیارین وسا دما هلبجارتن آندا یانجی پشته هلبجارتن آندا گوتو بیش بکه یه اینکه او پده که روژا 27 تیرمه سال 2007 ریکفتنک امزه کرن که وک ریکفتنک استراتژیک دوات ناسین لگوری ریکفتن تویا دستلات کردستانی حتی هلبجارتن 2014 بسروان پارتیان دا هاتبو پروه کرن هفتیو بوری سرک وزیر نیچیروان بارزانی را گیاند هزین پیشمرگه کارین تویا دورین کردستانی ین کتبون دست دایشی رزگار بکن سرک وزیر بارزانی هر وها گود ارتش عراقی پیوستی به 6 میدنه داکو بکار به شری رزگار کدام موصولی دست ببکه سرک وزیر نیچیروان بارزانی تلویزیون CNN یا امریکی را آخوی و برسی و پرسین روزنامه‌وان نافدار یا ایرانی امریکی دا سرک وزیر حریم کردستانی در قدیلین که کتن دست دایشی دا گود حتی نها مکاری 2400 کسیش دست دایشی رزگار بکن که ناوان دا 1200 زارو کنه سرک وزیر نیچیروان بارزانی دازانین که ناوان دکش برزگار کردن دیلین دایشی هاتیه آوا کرن لیش برزگار کردن تویا دیلان دوی جواکا ناف دولتی آلی کاری بکه پارلمانتاری که پیمان نشتیمانی عراقی الانجمان نونرن درباره سیاست حریم کردستان دا گمان او دبیجه بارزانی هفت ده حریم کردستان العراقی جدا بکه پارلمانتاری عراقی عبدالله نایلی بیاننامه کی دا راگیاند حکومت حریم کردستان بانگشه شنگال و خرماتو سر کردستان دیگه لید سردم حکومت عراقی هاتنا جدا کرن و جبو یکی خندقان در دور حریم کردستان دکولن و بوی و نافچهان ودگرین سرسینوری کردستانی نایلی هر و گوت دیار مسعود بارزانی هفت ده حریم کردستان عراقی جدا بکه کلون خندقان بن پیکرنا ماده 140 یا دستور عراقیه دور شنگالی حتی نهاجی هنگ گند و دورش دست دایشی دهاتن درخستن پیشمرگه دبیجن کنگی فرمان بداین ام آمدن وندرانجی بستینن نیزیکی دو مهانه باجار شنگالی باشوری کردستانی شالی هیزین پیشمرگه واش دست دایشی هاتیه درخستن لی حتی نها توی دور شنگالیش دست دایشی نهاتیه پاکش کرن باشوری شنگالی حتی نهاجی دو نحی چند گند و بارگه دست دایشی دامانه فرماندوین پیشمرگجی دبیجن کنگی فرمان بداین ام آمدنه 24 ساعتان دا وان دورانجی رزگار بکن گور آگاهین مالپر ازیدی پریسی مالبته که ازیدی شنگولی کاش 23 کسان پیکتی مهک برینه ها سریا خود برا اگه یا نابرا ترکی او یونانستانی دا خانقینه مری وان کسین خانقی جلال شنگولی نها یونانستانی الپی جنیازی وانه حتی نها خواگیان دیه 3 جنیازا لی 20 جنیازی دن هی وندانه جلال شنگولی او مهک جنیازی دن دگره و بریکو او وان ببینه او نخوازش یونانستانی درکبه هفته بوری 5 کامیون آلیکارین درمانان ج شامی بریاهی و سوری گیشتن باجارک مدایه آلیکارین مروی یه نتوین یک بوی گیشت باجارین مدایه کش آلین کومین چکدار و هاتنه دور بیچ کرن و خلق وان دران جبرچینا دمرن بر پرسیاره کش نتوین یک بوی راگیان تی پیش بینی کرن کاری خستنن هوارچونی آلیکارین بهتر شخارن و درمانان پیشمی در بازی مدایه کرن لباجار مدایه 40,000 ولاتین سیویل دو مهن دبن دور پیچا توند یا هزین ارتش سوریایی دانه کمیسیون سربخواه یال بشارتن الحریم کردستانی راگیاند که هر دمکی دخواش وان بکرن او آمدن ریفرندوم سرخوابونی بریوا ببن الگوری مالپر کانال کردستان بیشتر سروکی کمیسیون هلبجارتن هندرین محمد راگیاندیه هر دمکی دخواش بکرن ام دکارن دمکیم دا آمدکارین انجام دان ریفرندوم سرخوابون حریم کردستانی بریوا ببن پارلمانتاری که گوراند پارلمانت عراقی دا راگیاند که افدیش بو دور کرده سروک حریم کردستانش پوستاوی پیوندی سرک وزیر عراقی حیدر عبادی بکند اجبر بک افدبیشه عبادی سرک وزیر همو عراقیه و مفیوی هیه که دستوردانی د کاروباری حریم کردستانی دا بکه و بارزانیش پوستاوی راکه پارلمانتاری گوران بغداد تاوگی احمد اجانس اتجاه پرس راگیاند که حریم کردستانی بشکش عراقیه و سرک وزیر عراقی سرک وزیر همو عراقیه اوش بکه بارزانیش پوستا خاوره دور کرن ام دخوازی شیدار عبادی دکن بدنگ نمینه و هولدانه بکه اجبر که دمو سرکوتی بارزانی تمام بیه تاوگه پارلمانتاری که کرد بغداد و مطمئنبون خود ده دیار کرن البدنگبون بغداد برانبر ماین بارزانی سرپوستا خوا اجبر که دمو سرکوتی سروک حریم کردستانی بداوی بویه
هفتیو چوی سروکی هریم کردستانی مسعود بارزانی پیشوازی گنرال دونباک شاند تایبت یا آسایش حکومت بریتانیا جبو هریم کردستانی و شیورمند لشکری بریتانیا یرجلات ناوین و شاندکیل گل کرد. تفدیدن دا شاند تایبتی یا آسایش حکومت بریتانیا پیروز باید سرکفتن هزن پیشمرگی یال آزاد کردن شنگال و اشکناندن تروریستان کرد و جبو رول سروکی هریم کردستان مسعود بارزانی یا لریوبری وان سرکفتن دا دیار کرد و راگیاند که جیان ریز جبرولا پیشمرگی هیه. سروکی هریم کردستان مسعود بارزانی سپاسی شلوست بریتانیا و ولادن هف پیمانان کرد کل شهران دا پشت هزن پیشمرگی بون. دنگ و بحثن جیانی وزیر دروایه نمسای سباستیان کورس گمان خوشفکاری که کوری یا یکتی اروپای گل ترکیه دبجار کریز کوچپران دا دیار کر او گوت اگر یکتی اروپای پاراستنا سینورین خواه تسلیمی انقره بکه او یک دبه به سدما گریدانه که کوری یا یکتی اروپای ترکیه و که اسویه که گلکی مترسی دارد بینم کورس دیار کر که اویه که فهمده که گلک سیاست مدار که جوان وی نای نشیرن این که وی دما پاراستنا سینوران دا در کونده ترسن الی نوبه که هم وی کاری تسلیمی ترکان بکن دا که هم دست خوا گماری نکن یکتیو اروپای و ترکیه دمشدار 2015 دا حف کرده بود که هم بری دانا 3 میلیارد اورو لزاندن پیواجه ترکیه دا اروپای دا و سوکرنا داینا ویزه جبو هم ولاتین ترک دا ترکیه پیلا کوچپریا بر بی اروپای و عراوستینه لیکتی اروپای ترکیه نرازیه و دیار دکه که پیلا کوچبران بر بی اروپای و کمتر نبویه جبو گیاندنا وی نرازی بونو یکتی اروپای روژا دشمی جگری سروک کمیسیون یکتی اروپای فرانس تیمرمانس سردنا انقره کربو او برای درین تکرار سرگاوین پیویست جبو جیب جی کرنا پیبانی آخوی بود. هفتیو بوری امریکا دخوازا لیبورینی اشکمرای اسلامی یا ایرانی لسربن پیکرنا سینوری وی ولاتی یه آوی الکنداوی عربی فارسی کرد. سبه سیزده چله ارتش ایرانی ایراگیاند که دلش کردن امریکی بسینورین آوی ایرانی کنده و عربی دا در باز کردنه لما معو دستگیر کردنه. هزا پاراستنا شورش اسلامی یا ایرانی پاسدار اشکره کرد. پشتی که در کتوله لشکرین امریکی انقص در بازی آلی ایرانی بونه لشکرین که هاتو بون گرتن دیسا هاتن بردان. فرماندار ارتش ایرانی را گیاند که پشتی که امریکا دا خوازالی بورینی کرد ما لشکرین وان سربست بردان. بدارین هجا او بو وشانا دنگ و بس نفتیه که شهر 4 پرچین کردستانی و کردن دیاسپوره هرو نوچین نو نتوی جاره که دن هفتیاتی دی سال سروی نوی نشانی بنجام نوچین هفتیه که امی راستی هبین برنامه نوچین یا رادیوی ریاتزه باروز ترکی پیشکشی وکر حتی نی شمیاتی بمینند خوشی اسلامتیه دا